دست یه دستی است، توی هر رابطه یه درسی است. زندگی کم دره نداشت، تو دستمو گرفتی و گفتی نترس. اولویت زندگی صاحب عشق مرموز من، مسخره ی دوست داشتنی مشغله ی هر روز من. دوتا ذهن شیدای وحشی، دوتا بریده که وصل هم شدیم، وسواس و حساس رو هم دوتا دیوونه با ADHD. بودن من رنج تو بود، بودن تو گنج من، بودن تو گنج من.